امروز قراره که برای 24 ساعت تو این جزیره که پشت سرمه بقا کنم. جزیره‌ای که خالی از سکنه است و توی دل طبیعته. داریم نزدیک میشیم به جزیره‌ای که قراره 24 ساعت داخلش بقا کنم. از همین الان خطرناک شده، حواست به این سنگا باشه. اولین سوال اینه که قایقو کجا این جزیره باید بذاریم؟ فقط امیدوارم تا به جزیره میرسم خیس نشم، ولی اگه شدمم فدا سرتون. فقط چند ثانیه دیگه مونده و این جزیره اطرافش پر از سنگ و خطرناکه. بچه‌ها رسیدیم به جزیره. اول از همه ست ماهیگیری رو باید بندازم. امیدوارم که نشکسته باشه و بعدش باید برم از پشت قایق پیاده بشم. بهترین کار همینه، ولی همین اول کار نمیخوام کفشمو خیس کنم. و تمام. واه یس، رسیدیم به جزیره. فردا میرمت. خوش بگذره. قطعاً بهمون خوش میگذره. به به. اوکی. اولین کاری که میخوام بکنم اینه که یکم جزیره رو بگردم و ببینم که کجا بهترین جا برای کمپ کردنه. چقدر خوشحالم که اینجا. اوکی بچه‌ها، من اینجا رد پای انسان رو میبینم. این درخت رو یه نفر بریده. خدا رو شکر اینجا چوب داریم. و اوکی، جا برای آتیش هم داریم. ایول، خیلی نکته مثبتیه. این یعنی اینکه جا برای آتیش دیگه نیازی نیست اصلا درست کنم. ولی چیزی که خیلی بده اینه که اصلا چوب نداریم. وای. اولین کاری که میخوام بکنم اینه که جورابم از پام در بیارم. دلیلش اینه که اگر بارون اومد، الان 2 روزه که اینجا پشت سر هم بارونه، جورابام خیس نشه حداقل و شب بتونم جورابو پام کنم و برم تو کیسه خواب که از سرما یخ نذارم، چون که دمای شب اینجا به 4 درجه میرسه. کاپشنم یه ذره خیس هست، ولی این پولووری که زیرشه این اصلا خیس نیست. بچا اینو در میاریم. اوکی، تیشرت رو میتونم تنم بذارم، مشکلی نیست. الان لباس اضافه هم داریم، یعنی اگه تا شب خیس شدم دیگه لباس خشک دارم، میتونم برم توی پناهگاهی که میسازم، برم تو کیسه خواب و از سرما یخ نزنم. یس، این تجربه رو من دیگه از طبیعت به دست آوردم. تجهیزاتی که من آوردم بچا معرفی میکنم. اول از همه یه دونه اره، چاقو که البته فکر نکنم نیاز بشه، بغلش یه دونه چخماق هم داره. ما 4 تا تیکه چوب خشک آوردیم، چون که الان واقعا 2 روزه که بارون داره میزنه و همه جا همه چیز خیسه و من قراره که فقط 24 ساعت اینجا باشم. اگر چوب خشک نیارم دیگه تایمی که بخوام بذارم برای آتیش درست کردن 7-8 ساعت میشه، اصلا دیگه آتیش نمیتونیم درست کنیم. واسه همین 4 تا چوب خشک آوردیم. یه دونه گونی که 3 متر در 5 متره و این گونی اصلا مخصوص پناهگاه نیست. این مخصوص زمینای کشاورزی روی محصولات کشاورزیتون که دیگه خیس نشه و 100% ضد آب هم نیست. یعنی یکی از چرترین گونیاست، ولی من اینو انتخاب کردم. و به غیر از اون یه دونه کیسه خواب. تمام تجهیزات من اینه. و ست ماهیگیریمون فقط یه دونه قلاب داره، به هیچ عنوان تومه همراه نیست. تنها تومه‌ای که همراهه یه تیکه نونه که از این نون فقط من باید برای ماهیگیری استفاده کنم. هیچ استفاده دیگه اجازه ندارم ازش بکنم و همه رو تو ویدیو بهتون نشون میدم. حالا من کوله پشتیمو اینجا بذارم یکم سبک بشم. من فکر کنم اولین جا برای کمپ رو انتخاب کردم و یعنی پیدا کردم که اون اینجاست. اینجا راحت میشه آتیش درست کرد، ولی زمینش اصلا صاف نیست برای اینکه بتونم پناهگاه درست کنم. تنها جاییش که صافه یه ذره اینجاست، ولی اینم کاملا صاف نیست، یکم شیب داره. خب یه جای دیگه فکر کنم پیدا کردم بچه‌ها، دقیقاً اینجا بین این 2 تا درخت میشه پناهگاه زد و اینجا میتونم بخوابم. کفش هم خاش در اومده. بریم یه ذره اطراف جزیره رو بگردیم. من اول دوست دارم از اطراف بگردم ببینیم که چه چیزایی هست. ایول، ما اینجا کرانبری هم داریم. کرانبری اونام برای بلوبریه، ولی بلوبری دیگه نداره، شاید دیگه فصلشون نیست. بلوبری من اینجا نمیبینم، فقط یه چند تا تیکه کرانبری دیدم. اوکی، اینم از اطراف جزیره این ورش که هیچی نداره، کلا سنگ، همه جا خیسه. تمام این بوتا بچا خیسه، همینام که من تو دست گرفتم خیسن. اینجا هیچی نداره. حال میکنم بچا، حال میکنم. انگار منو انداختن تو محدوده‌ای که دوستش دارم. انگار بهم یه اسباب بازی جدید هدیه دادن واقعا. یه تیکه چوب پیدا کردم، پرتش میکنم به سمت اون وسط. اینا شب نیازمونه، مخصوصا این چوبای کوچیک. اینا خوردم شدن، درسته که خیسن، ولی میتونیم خشکشون کنیم و آتیش بزنیم باهاشون. و به آقا ببینید چی پیدا کردم. بچه‌ها اینجا میگه محل کمپه. اینجا مثل اینکه یه نفر کمپ کرده. کمپ کنه، البته اینا میان اینجا آتیش درست میکنن و کلی چوب اینجا داریم، ولی همشون خیسن. این بده، این خیلی بده. این چوبم من به محضی که از قایق پیاده شدم دیدم، خیلی هم سنگینه. معلومه که خیلی وقته که این پایینه، ولی مطمئنم که نیازمون میشه. واسه همین باید بیاریمش نزدیکمون. اوکی، تمام. تا الان این چوبو داریم با این به علاوه کلی چوب کوچیک و بزرگ که بغل سالن. حالا یه ایده دیگه زد بزنم بچه‌ها، ما پناهگاه رو دقیقاً همینجا میتونیم درست کنیم. اینجام زمینش تقریبا صافه، برای 1 نفر کافیه. من میتونم اینجا دراز بکشم. بالام هست، یعنی اگه بارون بیاد آب اینجا جمع نمیشه، آب میره به سمت پایین. به همین دلیل فکر کنم بهترین جا برای پناهگاه همینجا باشه برای 1 نفر. اوکی، دیگه فکر کنم حرف زیاد زدم، بعد انرژیمو نگه دارم.
و بریم و چوبمونو بیاریم. که این چوبا رو اونجا دم دریاچه جمع کرده بود دستش درد نکنه. بچه‌ها این قسمت از جزیره کلی از این برگای کاج هست، اینا هم خیلی خوب آتیش میگیرن، اینا راحت میشه جمع کرد. ولی بعدشون اینه که همشون خیسن، مال این درختان افتادن، زرد شدن، خشک شدن، ولی بارونی که زد لامصب دوره همه رو خیس کرد. و به به یه دونه باطلاق ما اینجا داریم، میشه مرداب گفت بهش، مطمئن نیستم باطلاق باشه، مردابه، مستقیما وصل میشه به دریاچه. چه دوست داشتم 48 ساعت تو این جزیره بمونم، از بس که من از این چالش‌ها خوشم میاد. اگه خوشتون اومد پارتای دیگه هم میگیریم که 48 ساعت میمونیم. این قسمت از جزیره تقریبا صافه و اینجا مثل که یه درختو بریدن، ولی این قسمت از جزیره بیشتر دست نخورده به نظر میرسه. بچه‌ها همین الان خودتون مشاهده کردید چقدر این جزیره کوچیکه. این سرشه و این گوشه هم تهشه. الان باید بریم سراغ پناهگاهمون. پناهگاه رو کجا باید بسازم؟ بچه‌ها 3 عامل اصلی بقا: پناهگاه، آب و غذا و آتیشه. آب که ما به اندازه کافی داریم، اطرافمون جزیره است، آبش درسته که کثیف انگل داره ولی میشه خورد، نمیمیریم. غذام که من که قراره فقط 24 ساعت اینجا بمونم، یعنی اولویت اول ما نیست. از اونجایی که هوا خیلی بارونیه، اولویت اول ما پناهگاهه و بعد از پناهگاه آتیش که بتونیم گرم بمونیم تا فردا صبح. واسه همین اول از همه بریم سراغ پناهگاهمون، یه پناهگاه خوب درست کنیم برای یک شب. بچا اینجام خیلی راحت میشه پناهگاه درست کرد. میتونم اون چوب بذارم این بالا. البته فکر کنم یه نفر این کارم انجام داده، چون این چوب از اینجا بریده شده. نمیدونم، مطمئن نیستم کسی با این چوب این کار انجام داده باشه یا نه، ولی میتونم این کارم بکنم. چوب بذارم این بالا، بعد روکشمون که 3 متر در 5 متر رو اینجوری بذارم و این زیرم بخوابم. دقیقاً مثل فصل 2 انسان در مقابل طبیعت. ولی بعدیش اینه که بارون بزنه بهش، این سنگم شیب داره به این سمت، آب مستقیم بیاد تو پناهگاهم، دهنم سرویسه. شما اگه جای من بودید چیکار می‌کردید؟ پناهگاهتون رو دقیقاً بغل اون سنگ درست می‌کردید یا اینکه بین این 2 تا درخت درست می‌کردید؟ قراره بشه پناهگاه ما. اگر چوب زیاد بود یا میتونستم درخت‌ها رو ببرم، یه چوب اینجا میذاشتم، یه سمتشو میبستم به این چوبه و 2 تا چوبم این ور میذاشتم به حالت 7 تور اینجوری و این ورش هم میذاشتم بالا که پناهگاهمون کلا سقفش بالا باشه. ولی خیلی چوب کم داریم، من فقط همینو دارم با یه تیکه چوب بزرگ و 2 تا چوب دیگه که اونام هم خیلی باریکن، زود میشکنن، همین که اصلا بزرگ نیستن. حالا مشکلی که داریم اینه که این با یه چوسه بنده به درخت. الان دوست دارم داخلش رو به صورت دایره تور ببرم که قشنگ چفت این درخته بشه، چون که میگم چوب اضافه ندارم بخوام این گوشه ها بذارم که اینو محکم نگه داره. این تنها چوبایی که ما داریم همیناست. بچه‌ها این 2 تاست، اصلا برای همچین چیزی توصیه نمیشن. اینم پوسیده. یه چوب دیگه داریم که دقیقاً همین پایینه. دیگه چیزی دیگه ای نداریم. این چوبم اگه من 2 نصفش بکنم خیلی کوتاست. به هیچ عنوان نمیتونم این ور و اون ور رو پوشش بدم باهاش. I just wanna go out and walk with you. رم خیلی چرته دیگه، عمر خودشو کرده. اگه چوب خوش بود از خورده اره‌هاش هم میشد برای آتیش دادن استفاده کرد. You don't have to tell me anything that's new. I just wanna go out and walk with you. بچه این اره واقعا عمر خودشو کرده. اولین کاری که من باید بکنم اینه که بعدم این اره رو باید عوض کنم. و این چاقو هم یه تیکه است، یعنی من الان اگه دارم از بالا رو بهش ضربه میزنم امکان شکسته شدنش خیلی کمه. اگه چاقوتون 2 تیکه است به هیچ عنوان از بالا بهش ضربه نزنید چون که دستش میشکنه. حالا من دقیقاً طبق همون زاویه‌ای که قراره به درختی که داده بشه اینجا رو بریدم. یه ذره این جلو بلند بود کوتاش کردم، هم از این ور هم از اون ور قشنگ بریدمش که چفت درخت بشه. فقط امیدوارم که جواب بده. یس لیتس گو. بریم که چجوری شده. یس یس بچه‌ها خداییش نگاه کنید، تفاوت خیلی قشنگ الان میشه فهمید. من دقیقاً از همون زاویه اینجا رو بریدم و الان چفت درخت میبینید. یه ذره به سمت پایینم فشارش میدم. عالی. الان یه سنگ بزرگم میذارم اینجا. حالا بریم سراغ روکشمون که 3x5. این پلاستیک که به دردمون نمیخوره، ولی این کاغذ برای آتیش زدن عالیه، ولی خیلی نازکه. و حواسم باشه پاره نشه. متر رو بعد این ور بذارم که پناهگاهمون بزرگ باشه. بچه‌ها من تا الان از اینا خیلی خراب کردم. حتما حواستون باشه وقتی که میخواید رو تنه درخت بکشیدش حواستون باشه که اینجا چیز تیزی نباشه، که خدا رو شکر این درخت ما اصلا هیچ چیز تیزی نداره. اینم از 4 تا طناب به علاوه 8 تا از این میخا برای سفت کردن پناهگاهمون.
یه صدای اینجا اومد، انگار یه چیزی در اومد، ترکید، نمیدونم، انگار یه چیزی این اطراف افتاد. خیلی عجیبه. بچه‌ها من تنها تو این جزیره ام. وقتی اومدم اینجا رو چک کردم، هیچ حیوان دیگه‌ای نبود. البته شاید موجودای دیگه هم تو این جزیره باشن، خدا داند. همین الان من داشتم چادر رو میبستم، این تنابم بچه‌ها من پیدا کردم. اولین چیزی که تونستیم توی طبیعت لوت کنیم. پناهگاه ما تا حدودی تمام شده. کامل که تمامش کردم بهتون نشون میدم و توضیح میدم که چرا اینجوری ساختمش. پس یه ذره دیگه منو رو دور تند ببینید، تموم شدم میام سراغتون. و به تمام شد. خوش اومدید به خونه جدید من. با یه گونی 8 تا دونه میخی که مخصوص چادره و 4 تا دونه طناب. تنها چیزی که تونستم بسازم همین بود. این از بیرون چادر جوریه که اگه آب بارون بیاد روش، آب بارون سری میاد به سمت پایین و داخل نمیره. البته اینم استفاده نشد. این ورش بچه‌ها محکمه، اینم باز شد. البته اینو بعد دوباره محکمش کنم. فکر کنم زیاد فشار آوردم بهش. و از اونجایی که من تشک ندارم، بهتون گفتم ما با ساده ترین چیزا اومدیم بخا و من اصلا تشک همراه خودم نیاوردم. و کسایی که نمیدونن تشک تاثیرش توی طبیعت چیه، تشک مناسب باعث میشه که اون سرمایی که توی زمین هست به سمت کیسه خواب نیاد. خیلی تاثیر داره واسه اینکه شب سردتون نشه. و درسته که این گونی هم عایق نیست، ولی بهتره کیسه خوابم رو این بذارم تا بخوام مستقیم رو زمین بذارم. از اون طرفم این ورودی ماست که البته اگه بارون زد خیلی راحت میتونم اینو باز کنم، بیارمش به سمت پایین، به این پایین ببندمش و این ورودی بسته شه. ولی فعلا تصمیم گرفتم که ورودی رو باز بذارم. بارونم اگه زد بعد ببینم از کدوم جهت بارون میزنه. اگر مستقیم از این سمت نبود، ورودی رو من باز میذارم. اینجوری خیلی بهتره. از اون طرفم اینجا که آتیش درست میکنم، حرارت آتیش راحت میاد داخل و راحته. اولین کاری که بعد انجام میدادم و انجام دادم و بعدش میریم سراغ آتیش. ولی قبل از اینکه بریم سراغ آتیش، بریم ذره ماهیگیری کنیم. امیدوارم که بتونم یه ماهی هم بگیرم. به خدا رو شکر بچا بارون نمیاد، هوام آفتابیه. بچا تا چند دقیقه قبل از اینکه من سوار قایق بشم و بیام داخل این جزیره، بارون شدید داشت میبارید. یعنی من داشتم به این فکر میکردم که اصلا من رفتم اونجا چیکار کنم، از کجا شروع کنم، چون خیلی بارون شدید بود. ولی خدا رو شکر الان دیگه بارون نمیاد. یه نکته جالب بهتون بگم بچا، سوئدیا وقتی میخوان ماهیگیری کنن خودشون میگن اصلا نیازی نیست که از تومه استفاده کنی. یعنی همینو که بندازی توی آب، ماهی میاد فکر میکنه این قرمزه مثلا چه میدونم بلوبری، کرانبری چیزیه و اصلا نیاز به تومه نداری. خیلی عجیبن و میگن اگر میخوای از تومه استفاده کنی بهتر از نون استفاده کنی، تومه دیگه ای نیازی نیست. بچا نمیدونم جواب میده یا نه، ولی اگه جواب نداد مقصر من نیستم، مقصر اون دوست سوئدی که این روشو بهم یاد داد. ما الان دقیقاً اومدیم بغل اون مردابه که اینجاست. امیدوارم که اینجا بتونم ماهی بگیرم. بچا آبم به سمت این ور جریان داره. اونجا هم مبین تیم فیلمبرداریه که چادر زده. بریم و شانسمون رو امتحان کنیم. لیتس گو. فکر کنم چرترین جاست که من انتخاب کردم. پر از این گیاهاست توی آب. که یه ذره بریم اونورتر. اونور گیاه‌میا کمتر داره. اونجا فکر کنم عمق آبش هم بیشتر باشه. شاید اونجا ماهی بیشتر باشه. البته ماهیگیری یه کاریه که آدم واقعا باید حوصله داشته باشه. یهو دیدید توی یه روز 20 تا ماهی گرفتید، یا هم دیدید که دست خالی برگشتید. بچا اینجا خیلی بهتره. اونور خونه است، اینجا هم یه کلبه است، ولی این کلبه انباره. فکر نکنم کسی توش زندگی کنه. همین اینجا میتونیم بریم، هم میتونیم بریم ذره هنوز پایین‌تر. فکر کنم بهتره اینجا اینجاست. خدایش من فکر کردم ماهی گرفتم. خیلی خوشحال شدم، ولی نه متاسفانه ماهی نبود. روش سوئدی فکر نکنم جواب بده. بریم یه ذره از نون استفاده کنیم. به محضی که قلاب میندازم توی رودخونه، هم نونه میفته، همین که کلی جلبک میگیرم. به جا ماهی امروز جلبک میگیرم. یعنی بعد اسمشو بذاریم جلبک گیری تا ماهی گیری. فایده نه، بریم یه سمت دیگه جزیره، یه جایی که یه ذره جلبک کمتر داشته باشه. من هیچ وقت ناامید نمیشم. الان اومدم یه سمت دیگه جزیره. بچه‌ها اینجا کف درچش خیلی بهتره. یعنی اینجا حداقل خاک میبینم، اون پایین جلبک کمتر میبینم. بریم شانسمون رو اینجا امتحان کنیم. اوه بچه‌ها اینجام خیلی خوبه. اینجا معلومه که آبش عمق داره، عمقش زیاد میشه دیگه، اونجا رو اصلا نمیشه دید. فکر کنم بهترین شانس همینجا داریم. بریم آخرین تلاشمون هم بکنیم بچا. اگه شد اگرم نشد دیگه خواست خدا بوده. خدا دلش رحم اومده به اون ماهیایی که قرار بوده من بگیرم.
بچا قله‌مون دقیقاً همینجاست، کنار این سنگه یه ذره سفتش کردم. البته یه تیکه نون دیگه هم دوست دارم اینجا بریزم که یکم ماهی‌ها جذب این ور بشن. شاید باورتون نشه ولی الان نزدیک به 3-4 ساعته که من تو این جزیره‌ام. 1 ساعت و نیم 2 ساعت باید طول کشید که من پناهگاه رو بسازم. ماهیگیری هم الان هولوش 1 ساعت، کلی هم زمان صرف ماهیگیری کردم. ولی خدا رو شکر خونه امشبمون ساختم، با خیال راحت امشب میتونم بیام توی پناهگاه و بخوابم. الان وقت اینه که پناهگاهمون رو یه ذره دکوراسیون بهش بدیم، یه ذره خوشگلش کنیم. من اول از همه این جورابامو که درآوردم و فکر کنم ازش هم معلوم باشه یه ذره خیسم شدن و اول از همه پرتش می‌کنم اون تو، بعد که آتیش روشن کردیم یه ذره خشکشون می‌کنیم. ولی خدا رو شکر چوبامون همچنان خشکن و بارون هم نمیاد. من 2 تاشو برای الان استفاده می‌کنم، 2 تاشو می‌ذارم برای فردا و بعدش بریم سراغ کیسه خوابمون. به الان کوله پشتی من خالی شد. بریم کیسه خوابمون هم پهن کنیم و آماده باشیم که اگه اتفاقی چیزی افتاد، بارون یهویی زد، سریع بتونیم بریم توی پناهگاه و خیس نشیم. اوکی. واقعا جورابم خیس شد، همین یه تیکه رو باش اومدم. عجب پناهگاهی. انگار یه نفر اینجا خوابیده. خیلی باحال. یه ذره ترسناک هم هست، یه نفر از دور بیاد مثلا این صحنه رو ببینه، کم ترسناکه به نظر من. الان بریم سراغ آتش بازیمون. برای آتش بازی من اول از همه به نظرم بهترین کار اینه که این سنگو، حتی این جورابا رو که میذاریم اینجا یه ذره خشک بشن، ولی این سنگو به عنوان صندلی استفاده کنم که بتونم روش بشینم. بد نیست. خب و بعدش این سنگی که اینجا هست و اینو بذاریم اینجا که این قسمت بسته بشه. ما این تیکه کاغذ داریم، این کاغذ رو من باز میکنم میذارم این گوشه. تمام این چوبا خیسن. بچه‌ها فکر کنم دیگه اصلا نیاز به گفتن نباشه، ازش معلومه. نگاه کنید، مثلا بیام نزدیک با ناخنم که فشارش میدم، نگاه کنید اینا آبا. بچه‌ها نمیدونم میبینید یا نه، خیسن. اینا رو میذارم این گوشه. آب اینا کاری نداریم، خدا رو شکر چوب خشک داریم. اول اصلا از این شروع میکنیم. کاری که میخوام بکنم اینه که میخوام این چوب خشکا رو تیکش کنم، یعنی خیلی کوچیکش کنم. اول از همه پوستشو آتیش بزنم و بعد اون تیکه‌های چوب بهش اضافه کنم و اینجوری بتونیم آتیش بزنیم. Yeah. Hey, 8-hour flight, we just landed in Sorrento. Came a long way from smoking Nicks and rocking Echo. Sprinted to the helicopter room, make sure it's penthouse. چند ضربه اینجوری میزنم، بعد یه ذره لبه هاشون باز میشه و همون لبه ها رو بعدش اینجوری می‌نازم روی این کاغذی که این پایینه. She got wet right off the intro. Wait until she hear the end goes. But for now, just put your hands on your ankles. Hold up, I'm in the south, getting high, smoking Endo, sipping Aperol and Prosecco. و تمام. ما الان کلی خورده چوب داریم اینجا که اگه اینا یه ذره بگیرن، شروع با آتیش گرفتن بکنن، بعد میتونم اینا رو اضافهشون کنم که یه ذره بزرگترن. چون اینا هم که دیگه بگیرن، بعد اینو اضافهش میکنم. این دو تا رو میذاریم برای فردا، بهتون گفتم. و بعدش میریم سراغ اون چوبایی که از قبل جمع کردم، اونا رو هم میندازیم داخلش و امیدوارم که دیگه بگیرن. آتیش که روشن شد، میریم سراغ خلوه ماهیگیریمون و ببینیم که آیا تونستیم ماهی بگیریم یا نه. Tired of that bullshit, man. Retire that. They don't really want to hear the truth no more. Think they scared how I make them feel. سخت‌ترین کار همینه همیشه. یه فندک الان اگه می‌ذارم 3 سوت آتیش می‌گرفتم. شب هوای اینجا به 4-5 درجه هم میرسه با باد شدید. اگه نتونم آتیش بزنم خیلی اذیت میشم، خیلی مطمئنم. دستم از بس خورد به این سنگی خون اومد. آخرین تلاش. اصلا چخماقش خوب نیست. اصلا وای نمیسته وقتی که میزنی. معمولا باید اون جرقه چند ثانیه بسوزه، یه تیکه زخیم باشه، ولی این اصلا اینجوری نیست. این تا جرقهش میفته سری خاموشه. بعضی وقتا تو هوا خاموشه. واسه همین حالا آوردمش نزدیک‌تر، ولی بازم زیاد جنسش جالب نیست. بچه‌ها من چخماق خودم آوردم. دیگه از چخماق این چاقو نمیخوام استفاده کنم. بریم ببینیم که این بهتره یا نه. این خیلی بهتره. خیلی بهتره. بچه‌ها نگاه کنید. اصلا اون جرقه زود خاموش نمیشه. بیشتر هم جرقه میده. بیا. الانه که بگیره. بعد این در اومد. نشکن. بعد نشکن.
بچه‌ها نمیشه هر کاری میکنم، خیلی سخته. الان نزدیک به نیم ساعتی دارم سعی میکنم. بچه‌ها گرفت. اولی شت گرفت. این فقط نباید خاموش بشه. یس! گرفت! براز نمیدونم نیم ساعت شد، 1 ساعت شد. بارونم همین الان شروع کرده گرفتن. وای! ولی خدا رو شکر آتیشمون رو برپا کردیم. تجربه‌ای که من به دست آوردم اینه که این چخماقه از چخماقی که به چاقو من وصل بود خیلی بهتر بود. مخصوصا با این خیلی بهتر میشد جرقه تولید کرد و آشغال ترین چخماقی که من توی زندگیم دیدم همینه. و با لبه چاقو هم خیلی سخت‌تره. ببین از بس من تلاش کردم کل لبه این چاقو اصلا باروتی شد از بس که اینجا جرقه زد. البته فدای سرتون ما آتیشمون رو تونستیم برپا کنیم خدا رو شکر و این آتیش دیگه خاموش بشه نیست. خب در حالی که آتیش ما داره کم کم جون میگیره بچه‌ها، من این چوبا رو اینجا گذاشتم که یه ذره خشک بشن و گوش بدید چه صدایی داره ازش میاد. اینا میبینید هنوز نگرفته، خیسه. خب اینم از آتیشمون. ما پناهگاه و آتیش رو تونستیم درست کنیم. آبم که داریم، خودمون توی جزیره ایم، فقط مونده غذا. خدایا امیدوارم که توی ماهی برای من اوکی کرده باشی. خب بچه ما بریم ببینیم که چی گرفتیم. یه ذره سنگینه. آره خودش یه ذره قلم سنگینه. میبینید؟ اوکی یه جا گیر کرده. بچه‌ها گیر کرد. ریدم تو شانسم. یعنی تو ماهیگیری هم ما شانس نداریم. آقا زاویه رو بعد یه ذره عوض کنم. میگم شاید از این بالا بتونم از این زاویه درش بیارم. ولی خیلی عجیبه. ای خدا. در اومد. هر چیزی که بود در اومد. فکر کنم سنگ بود ولی پلامون خالیه. اونجام فکر کنم به یه سنگ به یه چیزی گیر کرده بود. چون اگه مایه بود مایه هی دست پا میزنه سعی میکنه فرار کنه. این تمام نونیه که برام مونده. اینا رو میخوام خورد کنم بندازم اینجا که مایه یه ذره جمع بشن. بعدش یه تیکه ببندم به خلابم و بندازم تو رودخونه. امیدوارم که روش خوبی باشه جواب بده. گشتم شده بدجور. الان دارم یه غذای گرم و خوشمزه میخورم. یه صداهایی از درختا میاد. این خیلی بده. بچه‌ها من تنها توی جزیره‌ام. شما بودید میترسیدید؟ الان تنها کسی که دارم شمایید. بچه این تیکای سفیدی که می‌بینید دوباره نونای منن. همه رو ریختم این رو. بچه‌ها قلاب ماهیگیری هم دقیقاً همینجاست. یکی از کثیف‌ترین و بی‌رحم‌ترین روش‌ها استفاده از توره. توی تور دیگه هیچ ماهی شانس نداره. ولی متاسفانه تور امرام نیست. خب یه ذره چوب موو هم از اینجا برداریم. این چوبای کوچیک هر چقدرم که خیس باشن ولی خیلی خوب میسوزن. و بریم ببینیم که آتیشمون هنوز برپاست و بله ولی کم شده یه ذره. این بده. اوکی اینو باید بلند کنم که از زیرم بسوزه. یکم سازماندهی باید بکنیم اینجا. جورابم که اصلا خشک نشده چون حتی سنگا اینجام سردن. بعد آتیشه بگیر اینجوری فایده نداره. جان بچا الان اومدم برای خودم دراز کشیدم روی تشکم توی پناهگاهی که خودم ساختم. به شاید باحاله. بعد داشتم فکرامو میکردم قبل از اینکه بخوابم اون تنابه رو میارم پایین که این قسمتم بیاد پایین و همونجوری که دارید میبینید دود بچا داره میره به این سمت. من قبل از اینکه این پناهگاه بسازم جهت باد سنجیدم. الان بارونم که مستقیم از آسمون بیاد پایین بارونو میده به این سمت و دیگه داخل پناهگاهمون آب نمیاد. البته اگه جهت بارون تغییر نکنه اگه جهت بارون تغییر نکنه هم میتونیم راحت بخوابیم. همین که این اصلا خیس نمیشیم تو این پناهگاه. حرارت آتیش بچا تا اینجام داره میاد خیلی داره بهم حال میده. الان اگه یه ماهی هم گرفته بودم یه ماهی هم خورده بودم دیگه همه چیز تمام بود. دیگه راحت برای خودم حال میکردم. ولی نه من اسکل نه شامم رو خودم آوردم نه نهارم رو خودم آوردم. چه میدونم فقط با چند تا تجهیزات چرت یه چخماق مسخره یه دونه گونی که حتی کشاورزان ازش استفاده نمیکنن و یه قلاب ماهیگیری که اونم آشغاله اومدم وسط یه جزیره که تا حالا نرفتم و نمیشناسم. این بده. این خیلی بده. بچا هوام داره کم کم تاریک میشه. راستش بخواید یه ذره میترسم. چرا باید دروغ بگم؟ یه کوچولو میترسم ولی زیاد نه. مثلا در حد یه ذره ولی میدونم که هیچ اتفاقی نمیفته. خب و به بچه الان واقعا نمیدونم که میتونید منو درست ببینید یا نه ولی گفتم از همینجا یه ویدیویی بگیرم یه ذره چی میگن یه ذره چسناله هم بکنم. چسناله اسم قشنگیه. آقا چسناله من اینه که بچه من که اومدم فصلیه که انسانم خاله طبیعت رو ساختم. خب یعنی این یه جاده‌ای بود که چی میگن به قول معروف باز شد. یعنی تو اون تایم هیچ یوتیوبری نمی اومد
سریالای خفن بسازه، برنامه‌ای بسازه که بخواد بابتش خیلی هزینه کنه، برنامه‌ای خفن بسازه، برنامه‌ای که واقعا کانتنتش عالی باشه. مثلا کم یوتیوبری بود که این همچین کاری میکرد. واسه همین بود که فصلی که انسان دمخواه طبیعت رو که ما گرفتیم یه جرقه‌ای زد توی کامیونیتی یوتیوب فارسی، یعنی به قول معروف و جوری که حتی خیلی از بیننده‌ام گفتن یه لول اومد کامیونیتی فارسی رو برد بالا و ویوهاش هم نسبت به اون موقع بد نبود. یعنی مثلا خیلی‌ها بودن که چه می‌دونم حتی با کانتنت‌های آسان‌تر ویوهای بیشتری می‌گرفتن ولی ویوهاش هم بد نبود. ولی بعدش اینه که از اون تایم به بعد توقع بیننده‌ها از من رفت بالا و فقط هم خود من، از هیچ کس توقعشون نرفت بالا. مثلا نیومدن به کسایی که خیلی وقت دارن ریاکشن میگیرن یا چه میدونم کسایی که سبکشون یکیه، ویدیوهایی که میسازن همشون مثل همه، نیومدن به اونا گیر بدن، بلکه اومدن به من گیر دادن. گفتن میران تو دیگه این برنامه رو ساختی، از این به بعد دیگه توقع ما خیلی بالاست. و این نکته‌ای بود که نمیدونم تو این چند سال خیلی منو اذیت کرد. کلی کارهای جدید انجام دادم، کلی کامیونیتی جدید آوردم، ولی زیر هر ویدئویی مثلا کامنت میومد که نه ما بازم توقعامون بیشتره. مثلا با امید یکی از خفن ترین کانالا رو داریم، مثلا ماشینای تست میگیم که واقعا توی خیابون نیستن، کم گیر میان، واقعا رویای خیلی هستن، ولی بازم یه عده مثلا میان کامنت میذارن که نه از تو توقع داریم چه میدونم فلان کارو بکنی، فلان برنامه رو بسازی، یه برنامه مثلا بسازی در حد نتفلیکس، در حد سینما. و این یه ذره بده، مثلا یه ذره آدم اذیت میکنه. من از تایمی که یوتیوب شروع کردم گفتم بهتون سعی کردم همیشه ویدیوهایی بسازم که متفاوتن، ویدیوهایی که واقعا یه معنی دارن، یه هدفی دارن، یه ارزشی دارن برای بیننده، یه چیزی به بیننده یاد میدن. ولی از یه طرف هم خیلی داره از طرف کامنت روم فشار میاد که چه میدونم الان من اگه یه ویدیو خیلی عادی بسازم، یه ولاگی که مثلا چه میدونم از خونه زدم بیرون فلان کارو انجام میدم، کلی کامنت میاد که نه پاشو برو تو جنگل، پاشو برو فصل 3 انسان دمخواه طبیعت رو بگیر، فصل 4 رو بگیر، پاشو برو فلان کشور فلان کارو کن. و این توقع به نظرم یکم زیادیه و نامردیه، چون که من واقعا برای کانتنتام تلاشم میکنم. خب منم زن دارم، زندگی دارم و هر روز نمیتونم پاشم بیام سوئد چه میدونم توی همچین جزیره‌ای یه روز، 2 روز، یه هفته، 1 ماه بمونم. من ته شاید بتونم 2 بار 3 بار در سال بیام یه همچین ویدیویی بگیرم. ولی اینکه بیننده توقع داشته باشه که من هر هفته چه میدونم کانادا باشم، آمریکا باشم، این ور برم، اون ور برم. بچه‌ها دوربینم افتاد، نگاه کنید از بی‌عدالتی دوربین اونم حتی افتاد. داشتم میگفتم این ور اون ور برم، به نظرم یکم زیاده. اگر توی 1 سال اخیر، توی چند ماه اخیر میبینید که یه همچین ویدیوی سختی نگرفتم، اوکی قبول دارم حرفتونو. ولی اینکه زیر هر ویدیویی آدم بخواد بیاد بگه که نه ما از تو توقع بیشتری داریم از الان به بعد و تو بیا فلان کارو کن فلان کارو کن، این یه ذره به نظرم نامردیه. به نظرم حتی یوتیوبرها هستن که چه میگن خودتون دیگه شاید بشناسید، درآمدشون شاید از من 4-5 برابر بیشتر باشه، ولی خرجی که بابت ویدیو میکنن در حد $10 $20 هم نیست. یعنی در این حدم برای ویدیوهاشون خرج نمیکنن. ولی خود من واسه همین که همین امروز اینجا باشم تو این جزیره، شاید باورتون نشه اصلا هم منت نیست، اصلا هم منت نیست، چون من درآمد دارم از یوتیوب. ولی ما 2 روز تو راه بودیم، هولوش 1000 یورو خرجمون شد، چون ماشین با کشتی اومد، بعد وارد دانمارک شدیم، عوارضی دادیم، پول برق ماشین، پول خورد و خوراکمون، حالا خورد و خوراکم اگه حساب نکنیم تمام خرجمون رفت و برگشت فقط و فقط به خاطر همین یه ویدیو هولوش 1000 یورو شده. و شاید درآمدی که از این یه ویدیو خواهم داشت، بچه‌ها دروغ نگم بهتون، شاید درآمدی که خواهم داشت خودتون بدون اگه این ویدیو 100 کی ویو بخوره هولوش 400 یورو درآمدشه، اگه 200 کی ویو بخوره هولوش 800 یورو، یعنی هر ساعتی تقریبا 400 یورو درآمد دارم. و اینکه تمام فشاره کامیونیتی بخواد بیاد روی من، این کار اصلا قشنگ نیست. به نظر من یه ذره بعد اون بالانسه نگه داشته بشه. واه شاید زیاد حرف زدم، هوام تاریک شد. البته اینم بهتون بگم بچه‌ها، ما این همه هزینه کردیم که بیام اینجا و برگردیم، ولی خب 100% ما یه ویدیو هم نمیگیریم. مثلا من تو این سفرم 4 تا ویدیو میگیرم، ولی بازم بابت اون 4 تا ویدیو حداقل 1000 یورو خرج کردم، فقط به خاطر سفر رفت و برگشت. از اون طرف هم هزینه‌های خود ویدیو میان و هزینه‌های خورد و خوراک و اینا که میرسیم به 2000-2500 یورو. ولی واقعا یوتیوب کاریه که من با جون دل انجام میدم. یعنی اگه من قرار باشه بابت یه ویدیو، دقیقاً مثل فصلی که انسان دمخواه طبیعت، قرار باشه که من ندونم چقدر درآمد دارم، ولی حس خوبی داشته باشم و دوست داشته باشم، حتی حاضرم بابت یه ویدیو 20000 یورو، 50000 یورو، حتی حاضرم 100000 یورو هزینه کنم اگه اون مبلغو داشته باشم، چون که کاریه که واقعا با جون دل انجام میدم. و تنها خواهشم از شما اینه که اگر میبینید که یک یوتیوبر برای ویدیویی که داره میسازه خیلی تلاش کرده، خیلی هزینه کرده، چه میدونم اگه اون ویدیو رو دوست ندارید حداقل هیت ندید، و اگه اون ویدیو رو دوست دارید حداقل یه لایک بکنید و کانالشو دنبال کنید که حمایتی بشه، ویدیوهاش بیشتر نشون داده بشه و یه ذره اون خستگی از تنش بیاد بیرون. حالا حتما هم نباید خود من باشه، اصلا من به درک، من لایک نکنید، من اصلا سابسکرایب نکنید،
حالا اگه میبینید که یه یوتیوبر داره واقعا زحمت میکشه، حتما کانالش رو دنبال کنید، ویدیوشو لایک کنید، یکم انرژی بگیره و همه با هم دست به دست هم بریم، هم یوتیوبر هم بیننده و کامیونیتی رو ببریم بالا. به خدا هر جای دنیا که میریم بهشون میگیم که چه میدونم مثلا من یوتیوبر ایرانی ام، مثلا محل بهمون نمیذارن. حقیقت همینه، محل سگ بهمون نمیذارن. یعنی نه دوست دارن با همون کار کنن، نه دوست دارن اسپانسرمون بشن، اصلا دوست ندارن با همون در ارتباط باشن. ولی اگه بیننده ها و یوتیوبرها دست به دست هم بذارن، کامیونیتی رو ببرن بالا که کانتنت ها همشون کپی نباشه از مستر بیست و چه میدونم فلانی و فلانی و فلانی، چند تا کانتنت اوریجینال بیاد، چند تا کاراکتر خیلی خاص جدید بیاد و لول این کامیونیتی بیاد بالا، تو کل دنیا بیشتر بهمون محل میذارن به عنوان یک ایرانی. خدایا شکرت که تونستیم همین آتیش هم اینجا برپا کنیم تو این هوای، یعنی لامصب، هم هوا سرده هم بارون شدید میاد. خدا رو شکر که همین آتیش هم تونستیم بزنیم. به به بچه‌ها، هوام دیگه تقریبا کامل تاریک شد. اینم از قلاب وایگیریمون. بچه‌ها الان ساعت تقریبا 8 شبه و بریم ببینیم که آیا ماهی گرفتیم، که البته یه ذره نه یک کوچولو سفت بود، ولی به خاطر این چمن ممنای چه میدونم، به خاطر این علف‌های کف دریاچه است. ولی من هیچی نمیبینم، اصلا نمیبینمش. اوکی، مثل اینکه رسید به بالا. معمولا رنگش نارنجیه ولی الان اصلا معلوم نیست توی دوربین. بچه‌ها این بده، این خیلی بده، هیچی نتونستم بگیرم. اوکی، همونجوری که گفتم امشب باید گرسنه بخوابیم. من فکر کنم گم شده قلابم، یعنی چیزم. نه اینجاست. بچه‌ها رنگش نارنجیه ولی من اصلا نمیتونم ببینمش. اینجاست، داره همینه، اصلا از اون دوربینا معلوم نیست. خب فدای سرتون آقا، ما زیاد گشنه خوابیدیم، امشب هم گشنه میخوابیم. من قلابو دوباره خوب انداختم این سری، دوباره میندازمش توی آب که فردا صبح که بیدار شدم یه چک بکنم، شاید فردا شانسم بیشتر باشه و بعدش بریم به سمت پناهگاهمون و کم کم بریم تو کیسه خواب. خیلی هوا تاریکه، اصلا جلومو دارم به زور میبینم، خیلی تاریک شد. عجب قارچی. البته من نمیدونم این قارچا خوردنی یا نه. لامصب قارچا خیلی پیچیدن، یعنی واقعا اگه میخوای تشخیص بدی که آیا یه قارچ میتونی بخوری یا نه، باید بری دانشگاه درسشو بخونی. یعنی توی آلمان که اینجوریه، باید بری دانشگاه رشتهش درسشو بخونی که تازه بتونی تشخیص بدی که آیا این قارچ میتونی بخوری یا نه. چون که خیلی ما قارچ سمی داریم و همشون هم مثل همن، تشخیصشون خیلی سخته، واسه همین حتما باید راجبش به اندازه کافی بدونی. هوام تاریک شد. یس. ولی آتیش ما هنوز روشنه، البته یه ذره سوخت، ولی این چوبا رو که بیاریم نزدیکتر دوباره اوکی میشه. این آتیش دیگه اصلا خاموش بشو نیست، مگر اینکه همین الان بارون بیاد. جان من خدا بارون نباری یه وقت. و تمام. اینم از آتیش شما به همین آسونی، ولی اون قدرام هیزم نداریم، فکر نکنم آتیش تا صبح روشن بمونه. بچه‌ها این آتیش هم که اینجا دارید میبینید اون ور جزیره است توی خشکی، اونجا موبینه که با قایقش منتظره که فردا صبح بیاد دنبالم. به الان بهتره، چراغمون رو روشن کردیم. خب بچه‌ها بهتون گفتم من اینو از خاص بالا بستم و گفتم قبل خواب میتونم راحت بیارمش پایین. الان میخوام دقیقاً همین کارو کنم، اینو یه ذره بیاریمش پایین که پناهگاهم یه ذره از این ورم پوشیده باشه. اینجوری خیلی خوبه. حالا اگه نصف شب دیدم بارون میاد و بارون داره از این سمت میاد داخل، بعد سریع یه میخ دیگه برمیدارم و اینو میبرم، تناب میخه رو میزنم به این و میخه رو میزنم به سمت دقیقاً همین پایین. اینجوری پناهگاه از این ورم میاد به سمت پایین، اینجاش هم که به درخت گیره. ایزی. این چوبه خیلی خیسه، الان فکر کنم قشنگ معلوم باشه. میبینید روشو بچه‌ها تمام آبا اومدن بالا و اون خیسیه از اینجا خیلی قشنگ معلومه. چوبای خشکمون همه سوختن. به الان واقعا این دستگاه بادزن کم دارم. و تمام. آتیشمون دوباره برپا شد. البته معلوم نیست تا کی. چقدر اینجا ترسناکه، وسط جزیره که هیچ کس نیست، ما اینجا تنهاییم و داریم بقا میکنیم. این اسم ایران MK. یس. دشمنان ببینن، دشمنان بیاین. یس. جا خلافیشو پیدا نکردم. بچه‌ها دوست دارم هر چه زودتر روز بشه. اصلا حس خوبی ندارم شب اینجا تنهایی، ولی از پسش برمیایم، گیو اپ نمی‌کنیم. حالا من نمیدونم چرا این آتیشمون هی داره خاموش میشه. لامصب شب دیگه، جان من تو روشن باش. بیا یه ذره علف خشکم میریزم رود.
بابا جان من بچه خوبی باش دیگه، تو دیگه خاموش نشو، جان هر کی دوست داری خاموش نشو. من دیگه آماده خوابم. بچا چاقو من باز کردم گذاشتم این گوشه، دوربینم هم اون برای جورابای خشک و ژاکتم هم اونجاست، ولی من ژاکت و جورابمو در آوردم گفتم خیس نشن. حالا جورابم کار واقعا مفیدی بود که این کارو کردم، ولی بارون نیومد. این اگه من ژاکتو در نمی‌آوردم اوکی بود، ولی دیگه کار از محکم کاری اب نمی‌کنه. با تیشرتم هم یه ذره خیسه، فکر کنم به خاطر کاپشنم خیس بود، بعد تیشرتم هم یه ذره خیس کرده. این بده، ولی فدا سرتون. الان دیگه آماده خوابم، فقط الان ژاکتمو تنم میکنم، کاپشنم یه ذره خیسه، نمیدونم چرا واقعا، ولی یه ذره خیس شده و بعدش بریم و یه خواب راحت داشته باشیم. اوکی خب آره بچه‌ها، کاپشنم واقعا خیسه. نمیدونم صدا معده‌مو شنیدید یا نه، ولی معده‌م الان برای بار سوم که داشت خورخور میکرد. اوه چقدر سرده بچه‌ها، هر چه سریعتر من ژاکتمو تنم کنم. ببینم حشره مشره توش نیست. نه فکر کنم اوکی. خدا رو شکر خشک الان. بعد این دودی هم که داره میاد این تو، پشه مشا رو از همون دور میکنه. اینجا پر پشه است. عالی، خیلی هم عالی. فقط تیشرتم یه ذره خیسه هنوز، یه ذره که نه، یکم بیشتر از یک ذره، ولی فدا سرتون. میریم جلوی آتیش، اونم اوکیش میکنه. تیشرتم هم کامل خشکش کردم. فکر کنم 5 دقیقه همینجوری روی آتیش گرفتمش. بریم جورابمون رو پامون کنیم و بعدش بریم توی کیسه خواب. هوا دیگه تاریک شده و وقت خوابه. بچه‌ها وقتایی که هوا دیگه خیلی تاریک میشه و آدم توی همچین چالشیه، واقعا وقتی که اصلا هیچ کاری نمیشه کرد. نمیشه درست حسابی جلوی پاتو دید، نمیشه رفت چوب جمع کرد، اصلا هیچ کاری نمیشه کرد. واسه همین به محضی که الان هوا تاریک شد میخوام بخوابم، ولی به جاش صبح زود بیدار شم. یعنی به محضی که هوا روشن شد سعی کنم که بیدار شم. البته مطمئنم بچه‌ها، بهتون قول میدم، هم امشب بارون میاد قشنگ از این ابرا معلومه، هم فردا کل روز بارونه. امروز خدایش خدا با ما یار بود که تونستیم بدون اینکه خیس بشیم هم پناهگاه رو بسازیم هم آتیش روشن کنیم. بچه‌ها بریم تو کیسه خواب. واه چه حالی میده، خدایا شکرت. بدون کیسه خواب آدم یخ میزنه تا صبح، مخصوصا بین ساعت 2 تا 8 صبح که هوا خیلی سرد میشه. واه بچه‌ها، بعد سردی هوای اینجا واقعا جوریه که چه می‌دونم، مثلا هوا 5 درجه است، انگار مثلا تو ایران منفی 5 درجه است. یعنی در این حد اینجا سرده، نمیدونم چرا. سرمایه هواشون خیلی بیشتره، واقعا نمیدونم چرا. به آقا شب شد و من الان توی پناهگاهم. خدایا شکرت. این سریع چیزم کو این بره. آره سریع کیسه خوابم اینجاست. آبرومو نره بچه‌ها بگن بلد نیست از کیسه خواب استفاده کنه. اینجاست دیگه. بچه روز اولی که من از کیسه خواب استفاده کردم، مثلا از کیسه خواب مترفر بودم. یعنی واقعا نمیدونم، احساس میکردم که الان برم داخل کیسه خواب انگار زندانیام، نمیتونم تکون بخورم و اینا. ولی بعد رفتم یه کیسه خواب یه سایز بزرگتر گرفتم و خیلی راحته الان. مثلا عادت کردم راحت تو کیسه خواب میخوابم. فقط تنها بدی که من الان دارم اینه که زیرم خیلی سفته، چون که تشک ندارم، مستقیم زیر من زمینه و خیلی سفته، وگرنه همه چیز اوکیه. خدایا شکرت آتیشمون هم هنوز روشنه. آقا جان من تا صبح روشن بمون، حتی اگه بارونم اومد تو روشن بمون، کاری به بارون نداشته باش. بچه‌ها ما هم بریم کم کم بخوابیم. البته کم کم چه دیگه، الان باید سعی کنم بخوابم. فکر نکنم مستقیم تا صبح بتونم بخوابم، پس نصف شب میرمتون. فعلا شبتون بخیر. هر جا که هستید امیدوارم که روز یا شب یا عصر یا صبح خوبی داشته باشید و سالم و سرحال و شاد و پرپول باشید. تا بعد. بچه ها همین الان کاملا یهویی و کاملا رندوم شروع کرد به باریدن. آی این بده. این خیلی بده. اوه تا الان که بارون بهم نمیخوره، خدا رو شکر. امیدوارم که اصلا بهم نخوره. آتیشم هم خاموش شده. آتیشم خاموشه. هوام یهو سرد شد، بعد شروع کرد به بارون باریدن. نمیدونم چرا. بچه من پایین هنوزم جا دارم، یعنی میتونم هم برم پایین هم برم یه ذره چپتر. آره اینجوری دیگه فکر نکنم بارون بیاد داخل. فقط امیدوارم که این ضد آب باشه. هیچ اعتباری به این نیست بچه، این واقعا یه گونیه. من واقعا با یه گونی پا شدم اومدم توی دل جزیره دارم چالش میگیرم. واقعا با یه گونیم. جان باران باشد. حالا فردا شب می اومدی چی میشد؟ آماده جنگ. یس. اوه بچه این بارون بدتر میشه ولی بهتر نمیشه. خیلی الان دیگه بد داره میباره. این بالا هنوز خیس نشده نه، ولی بیرون خیسه. بچه من همش حس میکنم گونی من خیس شده، ولی نه این فکر کنم مدلش اینجوریه، چراغ روش میفته یکم برق میزنه. خدا رو شکر هنوز خشکه. فقط زمین اینجا خیسه که اینم مال قبله. اینجا اینجا یه ذره خیسه. آره
اینجا یه ذره خیسه ولی از اینجا به بعد اوکیه. خدا رو شکر که از اینجا به بعد همه چیز خشک و زیباست. بچه‌ها ما هم بگیریم بخوابیم. زیپ کیسه خوابم ببندیم تا این بالا. فردا صبح میبینمتون. البته شاید هم نصف شب اگه آب من اینجا برد. ولی اصلا نمیترسم. الان دیگه هیچ احساس ترسی ندارم. نمیدونم چرا. نمیدونم به خاطر قدرت این کیسه خواب آدم میره داخلش یا چی، ولی اصلا احساس ترس ندارم. تا فردا. بای بای. بچه‌ها نصف شب بارون شدید داره میاد. بعد من همین الان خواب بودم یهو دیدم این دیوس آویزون شد اومد رو صورتم. نمیدونم چی شد، حسش کردم چی شد. بعد یهو فهمیدم عنکبوته. بعد پا شدم تا رو ننداختم اینو پیدا شدم. خب آخه تو اینجا تو کیسه خواب من چیکار داری می‌کنی؟ دلم هم نمیاد بکشمش. حامله است بنده خدا. نیا دیگه رو من. اوکی یه خبر بدتر. داشتم اونو از کیسه خواب مینداختم بیرون که با این آشنا شدم. بچه‌ها اینم افتاده اینجا. دوتام هستن. این دوتام اومدن سمت من. دهن سرویس. بابا شما از کجا میایید؟ برو خدا روزت یه دیگه بده. واه همین الان یه حشره دیگه زد به دستم. چه خبره اینجا؟ بچه‌ها اینجا واقعا شده لونه عنکبوت. این اصلا خوب نیست. اون یکی عنکبوت هم گمش کردم. الان من خودم ناآرومم چون که اگه میکشتمش مطمئن میشدم که دیگه این نمیاد دوباره این تو، ولی نکشتمش، انداختمش بیرون. گناه داره، موجود خداست. ما الان اومدیم واقعا توی خونه اون خونهش بالای این درخته، چه میدونم بالای این درخته، زیر این درخت، و بکشمش دیگه بهش زور میگم. همین الانم که بیرونش کردم بهش زور گفتم، ولی فردا سر بزرگ میشه یادش میره. بچه‌ها اصلا خوابم نمیره. یعنی الان من فکر کنم نصف شبه، نمیدونم زد 12 شبه. بارون همین الان دوباره قطع شد. هر سری دوربین رو بگیرم دستم بارون قطع میشه، ولی اصلا خوابم نمیبره. در حالی که خستم هستم. امیدوارم که دوباره عنکبوت نیاد روم. صبحتون بخیر آقا. امیدوارم به هر جا که هستید یه روز زیبا داشته باشید. بچه من تا دل زور خوابیدم. یعنی دیشب فقط یک بار بلند شدم که رفتم گلاب بروتون دستشویی. بعد همون یک بارم عنکبوت منو بلندم کرد. کثافت. یعنی تا صبح بارون میبارید. کلن چادر من از بیرون خیسه، ولی خدا رو شکر از داخل آب نیومد تو، و خدا رو شکر حتی به سرم و چه میدونم کیسه خوابم هم آب نزد. این بالا خشک خدا رو شکر. اگه بارون از این سمت میومد، بادم از این سمت میومد، خیلی بد میشد، چون که بارون شب خیلی شدید بود. الان میخوام برم چک کنم ببینم ماهی گرفتم یا نه. امیدوارم که یه دونه گرفته باشم. بچه‌ها من الان 2 تا چیز نیاز دارم. یک غذا، چون واقعا گشنم شده. البته تشنم هم شده. خیلی تشنم شده. من دیروز فکر کنم سرجم 1 بار اینجا آب خوردم همین. ولی واقعا تشنمه و گرسنمه. یه حمام هم نیاز دارم. این 3 تا چیز خیلی خوب میشن. ولی خدا رو شکر ما شب و پشت سر گذاشتیم دیگه، چیزی از چالشمون نمونده. باورم نمیشه من تنها تو این جزیره به این بزرگی موندم و تونستم از پسش بر بیام و اصلا هم دیشب نترسیدم. بچه واقعا نترسیدم. یعنی مثل یک اسب آبی خسته برای خودم خوابیدم و فقط زمین خیلی سفت بود و این ورا پشتم. بچه نکن دقیقاً اینجا هم خیلی درد میکنه. نمیدونم هی مثلا صاف میخوابیدم پشتم درد میکرد، به سمت راست میخوابیدم این ورم درد میکرد، به سمت چپ میخوابیدم این ورم درد میکرد. هی این 3 طرفو بازیش میدادم. جان بچه ما رسیدیم به سمت قلا. من نمیدونم چرا وقتی میام اینجا میخوام قلا بگیرم آروم حرف میزنم، مثلا انگار میترسم که این ماهی که اینجاست فرار کنه. ولی بریم ببینیم که تونستیم چیزی بگیریم یا نه، و امیدوارم که گرفته باشیم. اگه نگیریم که دیگه خیلی بد میشه که متاسفانه نگرفتیم. بچه‌ها متاسفانه هیچی نگرفتیم. این خیلی بده. موقعم شاید به هم ریخته است. وای خودمو تا حالا اینجوری ندیده بودم. آقا ببخشید که شما دارید من اینجوری میبینید. به آقا اینم از پناهگاه ما. بچه‌ها دیشب خداییش باد شدید میومد و بارون شدید هم میومد، ولی پناهگاه هنوز سالمه. البته اینجا یه ذره کشیده شده. این دیگه فکر کنم چند شب دیگه بیشتر دوام نیاره، ولی در کل دمش گرم. باورم نمیشه با یه تیکه از این گونیا من تو جنگل تونستم یه شب برای خودم پناهگاه بسازم، بقا کنم و از زیر بارون و طوفانم ما رو راحت نجات داد. خدا رو شکر همه چیزش اوکیه، سالمه.
دیشبم هوا خیلی سرد شد، ولی از اونجایی که همه لباسام خوش بود و توی کیسه خواب بودم گرم بودم خدا رو شکر. ولی به محض اینکه یه ذره کیسه خواب باز می‌کردم دماغم یخ می‌زد. بچا آتیشمون هم خاموش شد، تمام اون چوبای کوچیک سوختن و این چوبای بزرگم که اینجا گذاشتم اینا دیگه نوکشون سوختن، ولی آتیشمون متاسفانه خاموش شد. و الان می‌خواستم آتیش بزنم دوباره چون که ما چوب خشکم داریم، ولی الان ساعت تقریبا 11:12 است. من تا لنگ زور خوابیدم و چالشمونم به زودی دیگه تمام میشه، دیگه ارزش نداره بخوام آتیش درست کنم و سردم هم نیست. هوا سرده، نسبت به دیروزم خیلی سردتره، ولی من اصلا سردم نیست. نمیدونم چرا. فکر کنم چون که لباسام همه خشکن. I was working on the ground, come the sun up to sundown. Hey, I'm trying to make a reputation for a man inside this town. خب به آقا، من با 1000 بدبختی دوباره تونستم آتیش بزنم. خدا رو شکر کلی چوب خشک داشتیم. البته چالش من که دیگه تمومه، ولی گفتم در کل یه آتیش بزنم دیگه. 2 تا چوب خشک هم داشتیم، هم یه ذره گرم بشه دستام، همین که یکم از این ویوی زیبا، از این ویوی بسیار زیبا لذت ببرم. و کیسه خواب و وسیله‌هام هم همه رو جمع کردم. بچه‌ها این کوله پشتی هم دیگه آماده است، میتونه بیاد اینجا. آره همه چیزو جمع کردم، فقط مونده پناهگاهمون که پناهگاهمونم الان من اینو کلا بازش میکنم، میذارمش کنار آماده تا وقتی که بیان دنبالم. و آره دیگه پناهگاه رو باز کنیم، بشینیم یه ذره کنار آتیش لذت ببریم و بعدش هم دیگه چالشمون تمومه. آخ جون بچه‌ها، من دلم الان هوس نون پنیر کرده. نون پنیر و تخم مرغ، تخم مرغ هم خوب، نون پنیر و تخم با چای شیرین. بچا دلم هوس این غذا رو کرده. الان که چالشم تمام شد میریم سمت ماشین، اونجا دوباره آتیش رو برپا میکنیم، یه تخم مرغ خوشمزه درست میکنیم، یه چای آتیشی میذاریم. نون پنیر نداریم، فدا سرتون، نون پنیر نمیخوریم، نون و تخم مرغ میخوریم. Kissed me one time and she took my heart. Baby, you can love me, you can leave me, I'm on your don't start. و تمام. آقا بچه‌ها، پناهگاه باز کردن از پناهگاه درست کردن خیلی آسان تره. تو درست کردنش دهن اون سرویس شد، 1 ساعت اینا از اون وقت گرفت، ولی الان در عرض 5 دقیقه تونستیم بازش کنیم. الان قشنگ محل جای خواب منم معلومه. بچه‌ها من اینجا خوابیده بودم که خشکه، ولی این قسمت‌ها مجدداً همه خیس شدن. به آقا مرسی از تو ای درخت. بچه‌ها چوب ما اینجا بود دقیقاً. من یهو نصف شب بیدار می‌شدم، بعد از این می‌ترسیدم که چه می‌دونم این چوبی که بالا سرم الان بشکنه بیفته رو سرم و اینا. بعد این توهمو داشتم، ولی خدا رو شکر همچین اتفاقی نیفتاد. جان بچه‌ها دستم یخ زد. پناهگاه رو باز کردم دستم یخ زد. به آقا، به این میگن آتیشا، حالشه ببرید. ولی دیروز من از بس اینجا نشستم و داشتم با چخماق سعی می‌کردم آتیش روشن بشه که کل دستم زخم شده. می‌بینید میخورد به این سنگه، بعد شدتم که داشت دستمو زخم کرد. اوف، بمیرم برای خودم. اوف. ولی تجربه‌ای که به دست آوردم اینه که سری بعد اگه خواستم یه همچین چالشی بگیرم یه چخماق خیلی خوب میارم. الان داریم میریم دنبال مهران. بعد دیشب خیلی هوا سرد بوده، یکم بارون اومده، قایقو رو انداختم. مهران تو جزیره است، بریم ببینیم حالش چجوره. و به آقا مبینم داره میاد. ایول و یس، چالشمون تموم شد. یس هم خوشحالم از این که الان دیگه چالشم تموم شده، همین که ناراحتم چون که از این جزیره خیلی خوشم اومد. خیلی جزیره باحالی بود. دیشبم واقعا اوکی بود. یس تمام شد، چالشمون تمام شد. 24 ساعت توی جزیره تنها تمام شد. اگر دوست دارید این چالش رو دوباره برم، لایک ها این ویدیو رو برسونید به 20,000 تا. چالش بعدی رو 48 ساعت توی جزیره براتون میگیرم. واه آقا اینو بگیر. واه کوله پشتی. Yes let's go home. عالیم، بهتر از این نمیشم. بریم. بای جزیره. Yes موفق شدیم. بچه‌ها لایک ها این ویدیو رو برسونید به 20,000 تا. چنل منم همین الان سابسکرایب کنید. توی پارت بعدی میگیرمتون.